مادر من کار سوزندوزی انجام میدن. با این کار برای من یه موبایل تهیه کرده. من با این موبایل تونستم قرآن رو حفظ کنم. کارایشو بهم یاد داد خواهرم و تونستم قرآن رو با موبایل حفظ کنم و با کمک مادرم. مادر الان تو جمع ما هستن؟ من واقعا نمیدونم. هستن؟ کاش بودم. بله تو تماشاچی هستن؟ بله. مادر کجایی؟ بیست ببینیم شما رو. ماشاءالله. میتونه بفهمه مادرش تو کدوم طرف سن قرار گرفتن؟ چون من همیشه تو دنیا و توی خونه بوی مادرم رو احساس میکنم طرف راستم نشسته. مادر با این سرانگشتا سوزندوزی کرده. از پول این سوزندوزی و این خیاطی، حالا به معنای عامش، برای این بچه ها گوشی خریده، تلفن همراه خریده که بتونن قرآن حفظ کنن. خیلی ارزشمند، یعنی اصلا در لفظ نمی گنجه. توی منطقه محروم، تو منطقه کلاس قرآن نیست. چجوری باید توصیف کرد این حس مادرانه رو؟